خب دوستان، حرکت 11 رو شروع می‌کنیم. از ترکیب دو حرکت قبلی که سری قبلا کار کردیم تشکیل شده. حرکت شماره 9 که زده بودیم و حرکتی که الان میزنیم میکسی از این دو حرکته. خب یه بار میرم، به دقت نگاه کنید، بعد جدا جدا با هم کار کنیم. خیلی آسونه، چون قبلا هم یاد گرفتین. هم دستا هم پاها همشو بلدید، میدونم. با هم دیگه فقط بریم تمرین شه و یاد بگیریم. حرکت ببینیم چند شماره است. 1 2 3 4 5. پس حرکتمون 5 شماره است. 1 2 3 4 5. 1 2 3 4 5. 1 2 3 4 5. 1 2 3 4 5. الان دستامون رو اضافه می‌کنیم. دستا به این صورت. 1 2 3 4 دست میره، 5 برمیگردیم. 1 2 3 4 5. 1 2 3 4 5. 1 2 3 4 5. خب این حرکت رو یه بار دیگه با ریتم میزنم، بعد بچه‌ها براتون اجرا میکنن. خب اینم از حرکت جدیدمون که میشه حرکت شماره 11. خب دوستان، حرکت شماره 11 رو الان بچه‌ها واسهتون اجرا میکنن. به دقت نگاه کنید و لذتش رو ببرید. آماده؟ باشه. هر انتقاد یا پیشنهادی اگر داشتید در صفحه اینستاگرام من با من در میون